بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. در ابتدای این صحبت باید از انجمن دین آمریکا هم تشکر بکنم که پروپوزال و طرح بنده رو پذیرفتن و از اون حمایت کردن در تولید این محتوا. وقتی ما درباره دین صحبت میکنیم طبیعتا ممکنه اندیشه های و تعاریف مختلفی از دین در نظر ما به وجود بیاد. بعضیا ممکنه دین رو یک امر صرفا اجتماعی بدونن، یعنی کارکرد صرفا اجتماعی بهش بدن. بعضیا ممکن است که یک کارکرد صرفا فردی و اندیویدوال و روانی بهش بدن و البته روحانی و اسپریچوال. و ممکن است که گروه دیگری فیما بین این دو حرکت کنند، یعنی هم بعد اجتماعی داشته باشه هم بعد فردی براشون داشته باشه. ولی اون چیزی که مهم هست این است که در واقع اگر تصور کنید دین حقیقتی باشد که خودش را به ما نمایانده است و اون وجه نمایاندنش در واقع نمایاندن خودش است به اطوار مختلف، مثلا عقلی، بیانی، کلامی، رفتاری، تأسیسی و مؤسسه‌ای به قول غربی ها. دین خودش رو به وجه های مختلف به ما نشون داده است در تاریخ. مثلا شاید یه نفر بگه که بله دین رو با پیامبرش میشناسم، دین رو با کتابش میشناسم، دین رو با مثلا میگم نهادهای دینی و تأسیسات دینی، مثلا حکومت دینی میشناسم. دین رو با مثلا تاریخ در اسلام صحبت بکنی، تاریخ مثلا اموی و یا عباسی مثلا ممکن در بعد وسیع شناخته بشه، برای عده دیگه با صفوی ها شناخته بشه، برای عده دیگه با فاطمیون شناخته بشه. در تاریخ مسیحیت هم همینطور است، ممکنه با در واقع تأسیسات بساد دار و یا سرزمین مسیحیت مثلا و قطبیت مثلا پاپ، یا اینکه مثلا در میان پروتستان ها به وجه دیگه، میان ارتودکس ها به وجه دیگه ممکن است دین نمود و نمودارهای مختلفی داشته باشه. ولی مسئله اینجاست اگر ما بخوایم برگردیم مثلا به یه متن در واقع به قول ما مسلمان ها یه متن وحیانی به نام قرآن و نگاه کنیم ببینیم که اصلا خب وقتی قرآن در دین سخن میگه مرادش و در واقع نگاهش به دین چیه؟ چه تعریفی احیانا، البته کتاب قرآن کتاب تعریف نیست، تعریف به نحو تعریف های منطقی میگم. تعریف منطقی به قول حکما تعریفی است که چی داره؟ هم به اصطلاح در واقع ابعاد مختلف رو، حدود مختلف رو، به اصطلاح جنس و فصل و اینهای یک چیز رو در نظر میگیره و یک تعریف ازش سعی میکنه دست بده که هم جامع باشه و هم مانع باشه. اما خب قرآن کتاب نیست که کتاب مثلا بیاد مثلا مثل یک کتاب مثلا منطقی یا حالا هر کتاب علمی دیگه بخواد تعریف به ما ارائه بده. او بیان رو میکنه و ما وظیفمون این است که احتمالاً، یعنی خواننده و مخاطب وظیفهش این است، اینجا تفسیر شروع میشه، این است که بیاد و اون کلمه رو توی کانتکست قرآن بررسی بکنه و بتونه بفهمه که برای این کتاب مثلا درباره کلمه دین چی میگه، ناگفته نمونه. خوندن و فهم قرآن نیاز به تعمق جدی داره. بله ما یه موقع هست مثلا یک کتابی رو میخونیم ابتداعا و هم مثلا یه برداشتی میکنیم. هیچ وقت اینطور نیست که ما چیزی از مثلا مثل قرآن برداشت نکنیم، 100% برداشت میکنیم. ولی
هرچی متعمق‌تر بشه انسان نسبت به متن، برداشت‌های در واقع متعمقانه تری داره، یا رابطه های فیما بین کلمات و عبارات رو بهتر میتونه بفهمه. یه سری عبارت هایی هست در قرآن که شاید ما اگر اینها رو مثل یک نتورک و یا شبکه ای از عبارات در واقع میتونیم در نظر بگیریم. مثلا چه عباراتی؟ همین کلمه دین که عرض کردم، و یا مثلا عبارت مثل فطرت، یا مثلا عبارت مثل حکمت، یا مثلا عدالت، یا خود مثلا کتاب، ذالک کتاب، عبارت کتاب. درباره کلمه نفس هست، نفس به ابعاد مختلف در قرآن تکرار شده. نفس مطمئنه داری، ها، نفس لوامه داری، عوام اماره داری. یعنی نفوس، نفس و مراتب مختلف نفس در قرآن مطرح شده. اینا تعریفاشون چیه؟ همه اینا زید دین چیه؟ همه اینا نسبتش با انسان چیه؟ یا ایها الانسان، انسان بودن انسان در قرآن به چی و چی جوری تعریف شده؟ درجات و مراتب انسان چیه؟ یعنی یک در واقع انسایکلپدیای قرآن مفاهیم رو چجور به هم نسبت میده، مفاهیم در این کتاب چجور به هم نتورک و شبکه هستن و هم ربط دارن و چجوری ما میتونیم اینها رو بفهمیم. طبیعتا خیلی وقتا هم بحث اینه که فهم این مسائل به نحوه فهم این که من برم یک کتاب مثلا تعریف بگیرم دستم بخونم نیستش. تعمق فکری لازم است، تفکر لازم است، به قول چیزها کانسنتریشن و خلوت با کتاب برای فهم مفاهیمش لازم است، یعنی تعمق در مفاهیمش لازم است. اما مثلا میگم فهم مسئله فطرت در قرآن، فهم مسئله حکمت در قرآن، تنها با خواندن مثلا یه سری آیات و گذر از اونها و یا مثلا تنها با خواندن یه سری تفسیرها و گذر از اونها حاصل نمیشه. این رو یکی از در واقع متفکران غربی وقتی درباره فلاسفه و فلسفه در یونان صحبت کرده بود، میگفت که در واقع بحث او این بود که philosophy as a way of life، فلسفه به عنوان راه زندگی، یکی از نحوه های سلوک انسان در حیاتشه. یعنی چی وقتی حالا در مقایسه با بحث قرآن؟ یعنی چی؟ یعنی انسان باید با قرآن هم سلوک بکنه، با این مفاهیم سلوک بکنه، یعنی با اینها زندگی بکنه، در اینها تأمل بکنه و در اینها تأملهای در واقع خلوتی و تأملهای مراقبه ای داشته باشه. حالا من یا تأملهای تفکری و خلوتهای تفکری داشته باشه. طبیعتا این خلوت‌های تفکری نیاز داره به اینکه یک خانه پیراسته باشه برای فهم قرآن دیگه، درسته؟ خب این رو از منظر چی دارم بیان میکنم؟ از منظر یک نفر، یک مثلا اندیشه فلسفی عرفانی دارم بیان میکنم. یه اندیشه فلسفی عرفانی به شما میگه که اگه میخواید فطرت رو بفهمی باید تعمق در فطرت داشته باشه. ولی فطرت رو نمیفهمی تا وقتی که به یک پیراستگی و یک تزکیه درون انسان نرسه. درسته؟ همینطور در قرآن در پیامبر یزکی هم اول میگه که یک تزکیه لازم است و یعلمهم الکتاب و الحکمت و بعدش مثلا تعلیم کتاب و حکمت. خب عرض با مقدماتی و طولانی من چی بود در اینجا؟ در این بود که قرآن مثل هر متن وحیانی دیگری، البته آشکارترین متن وحیانی فعلا در میان ادیان ابراهیمی قرآن هست، با بیشترین در واقع حالت وحدت رویه‌ای. یعنی قرآن های متعدد ما نداریم، ما یک قرآن داریم. ممکنه خوانش های متعدد داشته باشیم که اون در اصل اتحاد متنی قرآن خلالی ایجاد نمی کنه. اما نکته من چه بود؟
نکته من این بود که در قرآن یه سری مفاهیمی وجود داره که اون مفاهیم به نظر میرسه که مفاهیم پایه‌ای و اساسی این کتاب هستن. مفاهیم پایه‌ای و اساسی رو باید انسان، دوم بحثش اینه که باید بفهم ما مخاطبش هستیم. مخاطبش که هستیم چجور باید بفهمیم؟ یکی از راهاش خب طبیعتا مطالعه است و یا تفاسیر، خوندن تفاسیره. ولی یکی از راه دیگرش هم تفسیر انفسیه، یعنی انسان سلوک کنند با این معانی بعد از اینکه مطالعات داشت و بعد از اینکه مثلا تأمل و تعمق ها داشت، حالا با این مفاهیم سلوک میکنند، یعنی انسان قاطی با این میشه، اونها میاد جزو بسا تار و پود وجودی انسان قرار میگیره. برای رسیدن به اون نیاز به این است که همونطور که قرآن میگه نیاز به تزکیه هست، نیاز به یک پاک ذهنی هست. خیلی وقتا نمیشه انسان با کثرت اشتغالات متعدد تعمق در این مفاهیم بکنه و اونها رو از way of life بگیره. برای این یک خلوت درونی هم لازم داره. سوم حالت چی میشه؟ سوم حالت بحث سوم این میشه که اینها با همدیگه دارای یک ارتباط ارگانیک و شبکه‌ای هستند که کشف اون شبکه‌های ارتباط ارگانیک و درونی باعث میشه از فهم انسان از دین و ادیان، نبی و انبیا، انسان و انسانها، هستی و خدا، یک نظم و یک حالت در واقع دانایی به انسان دست بده که این دانایی در درون یک نظامواره است و انسان اون نظامواره رو میتونه بفهمه. سالها پیش از یکی از متفکران شنیدم که میگفت که به گمان او میتوان حکمتی قرآنی را تبیین و تفسیر کرد و همین کتاب قرآن درش حکمت نهفته است. حالا به اصطلاح مثلا ما عبارت فلسفه که وقتا به کار میبریم، منظور اوی بود که قرآن خودش یک نظامواری فکری و اندیشه‌ای داره که البته راه به عمل هم میبره، ولی ایشون مثلا بیان بیشتری نداشت از این مسئله. اما من گمان میکنم که اگر انسان تعمق جدی بکنه در مفاهیمی که عرض شد، فطرت، حکمت، عدالت، کتاب، نفس، ملکوت، انسان، دین، از اینها و عبارت مانند اینها نظامواری فکری قرآنی رو میتونه کشف بکنه. اون هم در ارتباط با ادیان دیگه، اون هم در ارتباط با انبیاء دیگه، اون هم در ارتباط با گذشته، حال و آینده، اون هم در ارتباط با حیات کنونی خودش و حیات در واقع ابدی خودش. خب برای اینکه این جلسه‌مون فقط به مقدمه نگذره، من وارد بحث سومم میشم که یه عبارتی است و یک در واقع سوره و آیه قرآنی است که تقریبا فکر میکنم خیلی از کسایی که با قرآن سر کار داشتن، با مفاهیم دین سر کار داشتن، این جمله رو شنیدن، به این سوره آیه رو شنیدن. اینطوری میگوید در قرآن: از انسان میخواهد که به سوی دین بازگردد. بازگشت داشته باش به سوی دین در حالی که حنیف هستی و فعقم وجهک للدین حنیفا، به نحو حنیف، به نحو خالص، پاک، به سوی دین بازگرد. خب یک بازگشتی میخواهد. اگر شما از قرآن سوال کنید که خب میگویی من به خالصانه به سوی دین بازگردم، آیا میتونی به من بگی که دین چیه؟ من گمان میکنم که بقیه این آیه در واقع یه نحوه است پاسخ است به این سوال مقدر: فاقم وجهک للدین حنیفا. ای بپرسی خیلی خب پس دین چیه؟ میگه که
فطرت الله التي فطر الناس علیها. دین چی؟ دین همون فطرت الهی است که خداوند انسان را بر اساس آن آفریده است. یعنی چی فطرت الهی است؟ فطرت معانی متعددی داره، ولی اون چیزی که از مجموع تفاسیر و ترجمه ها و برایند اونها حاصل میشه این است که نحوه آفرینش است، نحوه ساخت است. خب پس دین چیه؟ دین آن نحوه آفرینش شماست که خدا شما رو بر اساس آن آفریده است. این جمله هم خیلی ساده است بیانش و هم خیلی دشوار است. یعنی چه؟ هرچه ما بگوییم یعنی چه، یعنی یک تعمق اندرونی خاصی میطلبه این عبارت. یعنی این که باز رفتن به سوی دین، رفتن به نحوه، آن نحوه از آفرینش است که خدا شما را بر اساس آن آفرید و شما اکنون آن را فراموش کرده اید و وحی و نبی و انبیا آمده اند تا شما را بدان بازگردانند. در حقیقت شما را به خودتان بازگردانند، به فطرتتان. به چیتون برگردانند؟ به فطرت. اون فطرتی که خدا شما رو بر اساس اون ساخت. اون چه ویژگی هایی داره؟ قابل بحث است. ولی بر اساس ادبیات که در قرآن هست، ادیان هست، در تعالیم انبیا و پیامبر اسلام هست، فطرت وجهه درون طبیعت ذاتی انسان است، طینت انسان است که لامحاله با گرایش به حقیقتی عالی تر از خودش آفریده شده است، معناجو است، در پی یافتن معناست، حقیقت جو است، در پی یافتن حقیقت است، طالب است، طالب امری بالاتر است، معنایی فراتر است، همواره در جستجوگری است و بدین خاطر است که انسان همواره در طلب است، در افزون خواهی است. منتها اون چیزی که دین دارد در اینجا بیان میکنن میگوید که این افزون خواهی که اون طلب که در تو قرار دادم، اون در حقیقت طلب حق است یا طلب معناست. خب نه طلب هزاران مقصود دیگر غیر از مقصود واحد و غیر از مقصود احد. خب میگه حالا دین چیه در اینجا؟ دین بازگشت به خود است به آن نحوی که باید باشد.